شب شده پر ستاره، نیکان اومد دوباره. امروز براتون چالش آوردیم، چالش سمی مکدونالد ورسس هوتی. قراره براش چالش ببرم بیگ مک. الان داریم میریم لانگوست. این لانگوست دفعه قبلی نیست، اینجا لانگوست یانگر شپرده و اینجا تنها جایی که تا 9 شب بازه بین همه لانگوستا. حرکت کنیم بریم ببینیم که چی میتونم برای هوتن جور کنم، چون میخواد چالش سختی داشته باشه. بیگ مک the hardest food ever، سخت‌ترین غذای دنیا. یه چیز حدود $10-12 بودجه برای هر برگری که قرار درست بشه. نونی که من برای هوتن انتخاب کنم نون ارزون باید باشه، نمیخوام خیلی سخت باشه برای هوتن درست کردن این غذا. این به نظر منطقی میاد ولی قیمت نذاشته. چرا؟ بیا نزدیک بگیر قیمت رو ببین. قیمت یه نونی که 8 تا تیکه داره دوش، همین کارش رو میکنه. بریم مرحله بعد. الان الانومیس داره میگه که اینجا پنیر انتخاب کن. منم میگم دمت گرم. بیا پنیر خونه همه‌شون رو دارن میگیرن. پنیر $8 آردی. این 8 تا تیکه داره، حدوداً $5. پس دونه زیر $1 در میاد. من $10 بودجه بیشتر نیست. اینا خیلی گرونن. واو. اوکی. دیگه الان باید کم حساب کنم. واقعا میمونه برای خونه. این $7 22 تا ورقه. خب اوکیه. این چون قراره کلا 3 تا 4 تا ازش استفاده کنه، ما 22 رو خیلی باید کمتر حساب کنیم. بعدا حساب میکنیم ولی میدونم اینا تنها آپشنایی که داریم. دوباره میگم ما داریم با مکدونالد رقابت میکنیم. رقابت با مکدونالد اصلا کار اصلی نیست و من میخوام به هوتن کمک کنم. الان گوشت رو پیدا کردیم. این بهترین گوشتی که با این قیمت میتونیم پیدا کنیم. یه مقدارم میشه اسمش برگر. یعنی چی؟ یعنی وقتی که داره پختش میکنه یه فشار میده شکل برگر بگیره. اینایی که آلودی شکل برگرن، اینایی که حال حاضر شکل برگرن اگه بگیرن براش قیمت کارو خیلی میکشن بالا و ما نمیتونیم با مکدونالد وارد رقابت بشیم. اینا چیزایی که براش میگیرم، خونه پیاز دارم اونو حالا حذفش میکنیم، کچاپ دارم، مایونز دارم، خیارشور هم باید داشته باشم چون خیارشور فکر میکنم کمکش کنه. بریم کاهو رو برداریم. ما به خاطر اینکه می‌بینیم هوتن خیلی تنبله و حوصله شستن و کاهو بازی نداره، کاهو خورد شده براش میگیریم. اگه شما همینو برین کاهو درست بگیرین نشسته شده عادی، نصف این قیمتش در میاد. خلاصه هوتن یه سری چیزا رو این شکلی دارم کمکت میکنم ولی از اون طرفم خونه دوباره دارم کمکت میکنم. برعکس تو که به من چاقو اشتباه میدی، نمیدونم وسایل رندوم میخری یا عجیب غریب، من اینجا به فکرتم، دلم برات میسوزه. ما میریم برای چک اوت ببینیم چیکار میکنیم. وقتی که شما میخواین چک اوت کنین اینجا بهتون آپشن رو میدن که این گزینه دارین که برین با آدم چک اوت کنین، برین بیرون خرید کنین یا که دستی حساب کنین. ما چون خیلی تنبلیم بریم با آدم‌ها حساب کنیم. اینجا برای کیسه هاشم از من پول میگیرن. برای این بهش گفتم یه کیسه بده. $28.59. الان حساب میکنم. این الان حدوداً قراره 4 نفر رو غذا بده. پس ما داریم پرایس رو خوب میریم جلو. قیمت به خوبی داره میره. ببینید من حد ساده بودم کل خریدایی که بکنیم برای 2 نفر باشه. ولی چون خیلی ما جینی هستیم و بریلینتیم، خیلی هوشمند و آگاهی تونستیم برای 4 نفر داشته باشیم. بریم که رفته باشیم. اوکی الان اومدیم مکدونالد یه بیگ مک سفارش دادیم. نفهمیدم گفت چنده ولی فکر کنم انگار $7-8 افتاد. یه دونه بیگ مک ساندویچ بدون نوشابه و سیب زمینی، به خاطر اینکه چالش ما نوشابه سیب زمینی نداره، قراره فقط خود برگر بیگ مک باشه.
کنجکاوم هم بدونم استراتژی هوتی چیه. حالا بریم جلوتر ساندویچ رو بگیریم. الان اومدم درایو ترو، یعنی یه جایی که میری دور میزنین دور اون مغازه، پنجره داره، از تو پنجره‌ای که اونجا میبینین پولو میدین، بعد پنجره بعدی غذا رو میگیرین و میرین مرحله بعدی. خوبی درایو ترو اینه که تو 2 دقیقه کارتون تمام میشه. Thank you very much. کیسه به جای امنی رسیده و ما داریم میریم برای مرحله بعدی، برای اینکه هوتن رو داشته باشیم و خونمون رو وارد چالنج سمی امشب بشویم. شب شده پر ستاره، نیکان اومد دوباره، هوتن اومد دوباره، من اومدم دوباره. موقعی که درست بکنم، موقعی که من درست کنم من میام. براتون چالش آوردیم، سمی مکدونالد براش گرفتم. واقعا نگاه کن هیچی توش نیست، عجیبه این چرا نیست واقعا. بذار حالا یه چراغ دیگه هم خب بیگ مک دونونه، مثل فلافل دونونه، بیگ مک دونونه. اینو ببینید، یه دونه برگر، یکم سس، یکم خیارشور، دوباره همین ترکیب رفته و یه تیکم پنیر. با اجازه شما بزرگترها یه تست بکنم فقط اینم چه خبره. چطور بود؟ خیلی مسخره است. ببین بد نیست، به نظرم میتونی بهتر ازش درست کنی. چجوری میخواد با این گوشت رو دستمالو بده کم رومنس مومنت واسه اینجا ایجاد کنم؟ ای جان بار آخر که یادم نمیاد دوست دخترم صورتم پاک کرده باشه. برای همین بچه‌ها یه رفیق خوب از 10 تا دوست دختر بیمرام با مرام تره. خب بوتی به من استراتژی تو بگو. ببین مزه سسشه بیگ مک، اگه بتونی سسش رو درست کنی بازی رو بردی به همین سادگی. توی که داری آشپزی میکنی لطفا برو تو ستاپ آشپزی. نه حداقل چیزتو بذار، هدبندتو بذار بدون کی آشپزه. فکر نکنم هر بار من آشپزم. الان من آشپزم، تو چی هستی؟ من سر آشپزم. نوچه. چطوری موقعی که درست به من نوچه هم تو سر. نه کمکت میکنم به دل نگیر حالا. میخوای برات خیارشور در بیارم استاد؟ از تو خیارشور. برو بشین من برات غذا میارم. من با اجازهتون نه بیا یه دمبوش براتون گذاشتم. فعلا باید سرتاشو در بیارم. این پیازه هم که این خورد میکنه من نمیدونم داریم به کجا میرسیم ولی قبولش دارم. مرحله بعدی میریم سراغ سس. کاسه بهت بدم چی میخوای؟ نه همین درسته. کجا میخوای؟ آره کاسه بزرگ. ببین بهتون میگم یکم هوتن از دورم کامنت بذارین که چی میشه. نه کوچیکه. اوکی برای شما. فرق کرد؟ شوخی میکنی؟ نه فرق کرد. خب نگاه اینا رو فقط بگو دوست داری چجوری واسه کات کنم. بچه‌ها یه چیز دیگه که فقط شمایی که توی خونه این انجام بدین. میگم هر کاری ما میکنیم اینجا نسسری یا حتما بهترین کار نیست. برای مثال دستتون رو نکنید تو خیارشور. چنگال آوردم. بچه فود تراک بزنه اینجا بریزه اونجا. این الان خیارشوره کپک میزنه پس فردا با این دست. هر چی میشه میخواد منو بزنه. نگاه کنین این رفاقت ما داره یه مقدار دارک میشه. چقدر با فرهنگ. ببین بچه‌ها آدم اشتباه میک میکنه. یعنی بعضی موقع سری چیزا اشتباه میشه. فقط مهم اینه که دفعه بعدی تکرارش نکنی. این دفعه نه دیگه your house your rule دیگه احترام. خونه خودمو الان اینجوری با 10 تا انگشت میرفتم توش. خب ببینم چه شکلی 10 انگشت خورد میکنی. اوه ببین خودش نازکه به من کار بده و من اینجا فقط دارم نظر میدم. من مثل اصلی کارم کار خواهد کنی لطفا اینا رو اسمش کن. حالا اونقدرم نه. خیارشور داری اینا رو واقعا میخوای برات اسمش کنم اسمش میکنم. من مثل سوسول نیستم. سوسولی نگفت میخوای کار کنی. خب اسمش کردم بندازمش این تو. بس توی ظرف. بچه خرسی. الان میخوام برای یا خود خدا بودن یه توضیحی میدی داداش؟ مگه نباید اینا ریز میبودن بعد سس میریختی توشون؟ ببین الان خیارشور رو سس مایونز میره. الان روی این خیارشورات به اندازه 200 کیلو سس مایونز ریخته. تازه بهش حال دادم مایونز گاردیک یعنی با طعم سیر و خیلی هم باحاله. اینم گوشتا اینطوری گفتی اسمش رو کنن. اگه کوکی سبزی درست میکنی
نه بیشتر میخواد اسمش بیشتر اسمش حداقل مثل اون باید بشه. یا خدا نمیگیره چشمیه. من آشپزی مثل تو سوسولی نیست، چشمیه. والا سوسولی که من برای تکرار میکنم اون کاری که انجام دادم و تو اگه تونستی فقط بچه‌ها بگین آشپزایی که رو رسیپی میرن غذاش خوشمزه میشه یا کیلویی. جسارت نباشه. راگی گیرس. حالا این دفعه چون دستم گوشتیه بریز. اوکی. آقا این صحنه رو امیدوارم که آقای کلانتر حذفش کنه. من تا حالا این کارو نکردم. من بار اول امتحان میکنم. من چیزی که دیده بودم یکم آب خیارشور میریختن تو این سسه. من نمیریزم چون الان آردی خیارشور داره له میشه اون تو آبش چیز میشه. بعد خیارشورا رو طرف مینس کرده بود، یعنی ریز ریزه الان تا یه حد زیاد ساتوری به فارسی دیگه. ستون ساتور واسه من نیورد که والا مدلشه خورده ساتوری، یعنی خیلی نازک بود. بیا الان یه نازکترش رو خیارشور کنیم. این از کل اون برگره بهتره. تموم شد بچه‌ها، چالش رو به پایان میرسونیم و شب خوبی داشته باشید. این شد یه سس زیبا جادار و مطمئن. برای 6 تا همبرگر 15 تا سس داریم. 15 تا سس؟ ببین برای 6 تا برگر تو داری 45 تا سس الان آوردی. تو همه برگرها کچاپ هست مخصوصا تو. آره فقط یه دیس سس الان. مهم میشه. برگرش خیلی خوبه. لانگوس پیشنهاد میکنم. این برگرها همش قیمت خیلی مهمه اوتن. اگه قرار باشه مکدونالد غذای ارزون تری به ما بده، خب میریم مکدونالد غذا میخوریم، میدونی؟ این واقعا برگراش بهترین برگری که میتونی از سوپر بگیری خونه درست کنی. خیلی خوبه. و گاز اومد. احساس انسان اولیه میکنم. الان دست گوشتی نبود اینجور زدی من. دست کثیفات تو گوشتی بود. نه این دستم نبود. این دستم نبود. خب برو بشور. اونی که دست دادی پشت من. احساس کردم کل گاوه الان چسبید به خیلی کم کافیه. من یه ماله هم دارم. یه به مالمونم بشه اینجا. اینا رو پخش میکنم. ماشاءالله. اوه بنازم. ماشاءالله. هر کی فکر میکنه هوتن باریش بهتره یا بیریش کامنت بذارین. خیلی باید کامنت بذارین. خیلی بذارین ها. آقا نمک بیریش مگه؟ بده من نمکو. میتونی بزنین ولی اگه گفتم بس کن بسته دیگه. خوش عالیه. من اینجا خیلی مهربونم. خب برای اسمنترگر پیشنهاد میکنم همینجوری که داره درست میشه یواش فشارش بدیم پایین. بله. بالا اینا بیفته. کدومشون یه بار دیگه نشون بده. آها باش. آها مرسی. خیلی باحاله. من که دارم از نزدیک میبینم حالا بدون اینکه داریم آتیش میگیریم روغن پرتاب میشه یا اول پس خدا به همراه یا خدا برای اینکه هیچ وقت اینو اینجا ول نکنیم هاپ میشه میره توش. برای اینکه غذای اسپانیا دستان میزنیم. وای خدا بمونه. خدایی من هنوز نمیدونم نون مکدونالد از نون ما بهتره. کنجد داره این کنجد نداره. پنیرها رو نذاشتی روش آب بشه که سوتو میزنی من اصلا گفت نظر ندم. من الان درستش میکنم. پنیرها رو به سبک خیلی تمیز. سبک تمیز رو میشه به من توضیح بدی یعنی چی؟ چون این پنیرها موقعی که بازش میکنی یه ذره تمیز و ظریف عمل نکنی پنیر چند تیکه میشه. برای همین خیلی مهمه که ظریف و تمیز انجام بشه. الان براتون تازه خیلی هم نزدیک ظریف و تمیز باز میکنم ببینیم که ما اینجا خیلی خوبیم شما بهترین کار ما. بله هیچ پارگی. ببین بیگ مک میخوام. این کابو هم تازه انقدر گفتم خودن من میشناسم این تنبل کار نمیکنه رفتم برای شسته گرفتم. خب بجای که $5 پول اینو میدادی 5 میرفتی یه نون بهتر میگرفت که آبرون الان جدا بیننده ها نداری. اگه تو به کسی نمیگفتی هیچکی نمیفهمید. سوسو بنازم. سوسو میزنه لایه اول. جواب سوالت داری میگی چرا سس زیاد زدی؟ چون الان آردی ها به خیارشور رفته. آها
و همه خیارش رو داریم. خیار یا خدا چه کار زشتی کردم برای بچه ها. چه پیووی من دارم میگیرم. بودن یه توضیح میدید چه کار بکنی؟ اول سس رو زدیم به نون، بعد پیاز اومد رو سس و نون. الان اینجا رو چون میبینیم بانام که خیلی هوتن داره زیر استرس بالا کار میکنه، فیتشور کم کم داره سوتیاش آشکار میشه. مثل بچه کوچیکا هستن گرسنشون میشه میان پیش مامانشون رو بار میکنن. خب الان من که اصلا نمیدونم داری چیکار میکنی. ساندویچ گرفته با بالا و پایین دو تا پایین گذاشتی. مهم نیست. باشه برو. اصلا گوشت نداره، پیاز بینش. نمیدونم چرا داری خورد میکنی. میشه گوشتشو به من نشون بدی؟ دیگه واقعا خوبه این سردر من پیووی گرفتم یعنی چجوری میس کردن؟ من دارم میگه میکن حواسم هست بارش خب این نقشه بود برای بچه های ویگن. بچه پشت صحنه 2 تا ویگن داریم و آره شبکارن اونا بچه ها. بعد نمیخوایی لیرش کنی، یعنی مرحله 1 مرحله 2 مرحله 3 مثل مکدونالد، چون مکدونالد 3 تا تیکه هست. فقط داری اصلا نگاه کن هوتن استرس گرفته، دستاش داره میلرزه، نفس بکش هوتن. نه الان مکدونالد واقعا چالش سختی نیستش، تو غذا بهتره، ما هممون میدونیم. خب همینطوری که میبینید هر دوشون خیلی خسته به نظر میان، ولی به دل نگیرید به خاطر اینکه نیته که مهمه. تو لحظه میشه گفت هوتن گوشش گنده تریو داره، ولی همشو برای من پیاز ریخته، اصلا کاهو ماهو هیچی. اینم یه نون بیشتر داره که حالا نون کمتر رو من باهاش مشکلی ندارم. قبلی ما امتحان کرده بودیم که مکدونالد داستانش چیه، الان من میرم یه گاز بزنم ببینم که برگر هوتی داستانش چیه. امیدوارم چیز بدی نگید چون من میدونی که خامه. مثلا شو ببینیم بچه‌ها صورتی. خب یه دلیل داره که میتونه خام باشه، اینکه تو درست اسمشش نکردی و خام نیست. به این میگم مدیوم ریر. قبول میکنیم مدیوم ریره و خوشمزه است. من نگفتم بدمزه است، خیلی خوبه. خوبه. آیا هوتن تونست از مکدونالد ساندویچ بهتر درست کنه؟ 100% قیمتش بهتر در اومد. بله قیمتش حدودا یکی شد. یا میتونم بهت بگم حدودا $5 براش اومد دونه، اگه این براش $8 در اومده. خیلی چرب بود ساندویچ هوتن که من بعدم نیامد. دوست دارم چرب باشه، میدونی یه حالت دیگه زندگی به قول اولش گفتیم 2 روزه، ولی هنوز که هنوزه از مکدونالد سالم تره. شما نون خالی از تو خیابون پیدا کنین از اینکه غذای مکدونالد بخورین سالم تره. مکدونالد گذاشتن بیرون 6 ماه طول میکشه اصلا توسط موجودات زنده خورده بشه، چه برسه توسط ما بخواد هضم بشه. اصلا این چیه؟ تو اینو نگاه کن، این چیه؟ این گوشته؟ واقعا گوشت نیستش. این واقعا ببینم این 100% فریزریه. این گوشت فریزریه. نگاه جلو درست بگی جلو. این گوشت فریزریه. فریزریش به کنار، اصلا گوشت نیست. اصلا گوشت نیست. این نباید گوشت باشه، این باید سویا باشه. بیا ساندویچ خودت امتحان کن. چالش مکدونالد بیگ مک بره شب بیاد. بچه‌ها ببینن داری دیوونه میشی بعد از گازی که زدی. هیچ ایرادی نداره. و اصلا هم صورتی نیست. به جلو نریزه. والا این شانس منه. صورتی برای ما. شما بگین این صورتیه یا نیست؟ اصلا صورتی نیست. چرا؟ یکم هست. خب مدیوم ریره. مدیوم ریر دوست دارم، میگم خوبه. واقعا دم هوتن گرم، بازی که یادش رفت یکی و مثل این گوشت بذاره ولی بقیه رو خیلی سکسی درست کرده. پشت صحنه ویگن زدم. تا برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ و مهربون میسپاریم. شب بیاین بچه‌ها. خیلی چاکرم.